introduce you with one of the women's advocates, I could say, someone who made a big difference in women's life, not just women, men, and everybody who is involved with imbalances in the body and in the life. As well as we all talk about balance in life, we know how balance is important. And I'm pleased to introduce you to Susie Wiley. Well, everyone knows me as T.S. Wiley because it's on the books. T.S. Wiley, If yeah. you want to talk about the books. Actually, the first time when I met you, I introduced you through your book, Sex and Lies. Sex, Lies, and Menopause. Lies and Menopause, which was interesting. And Lights Out. That's something. Yes, that was very interesting. We're going to talk about today all the changes, all the differences we can make in our lives, and the control could be in our hands. And if you allow me, I'm going to translate it in Persian, Farsi, and English that every viewer can enjoy this interview. با سلام خدمت دوستان عزیزم. همونطور که همیشه در مورد داشتن یک زندگی متعادل و بالانس صحبت میکنیم. یکی از مشکلاتی که فقط مختص به خانم ها نیست، بلکه آقایون هم از این مشکلات به قول معروف فیض میبرن و اون مسئله هورمونال و مسئله تغییراتی که در طی سالهای مختلف زندگی برای ما آدم‌ها، ما انسان‌ها از نظر جسمی که اون از نظر فکری و روحی هم زندگی و سلامتی ما رو تحت شعاع قرار میده برخورد داره. دلیل اینکه این برنامه رو مطرح کردم به خاطر که سوالات زیادی شما دوستان، مخصوصا خانم هایی که به دوران سن یائسگی میرسن یا قبل از اون، مشکلاتی که با مسئله سایکل یا اون پریود ماهانه و عوارض و علائمی که در بدنهای اونها به وجود میاره و نه تنها بدنهای اونها، از نظر فکری، از نظر سایکولوژیکی و روحی و چقدر میتونه تاثیر در زندگی روزمرهشون بذاره. این مسئله باعث شد که بیشتر و بیشتر تحقیق کنم و به عنوان یک زن که خودم هم مستثنا نیستم از این مسائل و مشکلات در طی زندگی، وقتی برخورد داشتم به خاطر اینکه هر بار که من محصولی رو یا راهی رو بخوام توصیه کنم، برام مهمه که ببینم آیا حاضرم اون مسئله رو در خودم ترای کنم و استفاده کنم. اگر اون چیزی که برای خودت میخوای برای دیگران بخواد دقیقاً مصداق داره، و این همون محصولات وایلی پروتکل یا اون موادیه که در این پروتکل از این روش استفاده شده برای به وجود آوردن اون تعادل و بالانس. یکی از جالب‌ترین سمینارهایی که من رفتم سمینار سوزی بود که بهترین چیزی که اوپنینگش داشت که در این برنامه یا برنامه‌های آینده حتما من مطرح می‌کنم، اینو براتون نشون خواهم داد که از طبیعت شروع شده، از نیچر، و چطور طبیعتی که ما درش زندگی و ما قسمت کوچیکی از اون هستیم، یعنی داینامیکه، یعنی مرتب در حال تغییری، فرق نمی‌کنه شب، روز، زمستون، پاییز، بهار، تابستان، سردی، گرمی، این اصل طبیعت تغییر. و بدنهای انسان‌ها هم از این مسئله مستثنا نیستن که در مسیر این تغییر پیش میرن. و آیا این تغییرات میتونه تعادل اون زندگی سالم یا اون مسیر رو گاهی اوقات در حالت اکستریم که باشه به دلیل لایف استایل ها، روش زندگی، استرس هایی که داریم، طرز تفکرمون، چی میخوریم، چه کار میکنیم، چطور فکر میکنیم، میتونه این تعادل رو به هم بزنه که از این طریق میتونیم حداقل از نظر هورمونال اون تعادل رو به وجود بیاریم. بحث جالبی امروز دوست داشتم از کسی که واقعا با این آیدیا اومد که بتونه یه همچین کمکی رو بکنه و در شروع همونطور که خودشون توضیح خواهند داد، شروع این آیدیا و این محصولات به این دلیل بود که فقط کمک کنه برای خانم هایی که منوپاز هستن یا یائسه هستن اون مشکلات و علائم منوپاز و یائسگی رو نداشته باشن، ولی خوشبختانه به مرور زمان با تحقیقات کلینیکلی که شد، تحقیقات بالینی که شد، نه تنها فقط برای به منظور کنترل علائم یائسگی نبود، بلکه برای باربری بود، برای نازایی هست، برای محصولات
مشکلات روحی که بر اثر تغییرات هورمون ها بوده و نه تنها برای خانم ها بلکه برای آقایان که امروز مورد بحث قرار خواهیم داد. بذارین از طرف شما دوستان دوباره خوش آمد بگم به این خانم عزیز و سوال هامون رو شروع کنیم. I would like to welcome you again to our show, Balanced Life. The idea is balance, and that's what I was trying to expand the discussion with my viewer, that we always talking about balance. And the nature in the life is dynamic. As the three words I always pick from your seminars, rhythm, cycle, and nature. And we are a very small part of this nature, and we are not exceptional from this fact of the nature. We're not separate from anything on the planet. Exactly. And that's why the further we get the distance from this planet and from the nature, the more we get involved with the problems. And that's why we have to get ourselves more matched and compatible with the spin with the planet. Exactly. So, I try to explain. The idea started basically because as a woman you wanted to try to help the menopausal woman and menopausal symptoms, but in fact gradually you found out you can help in more variety of the issues and things. Once you understand that the template for normalcy, for being part of young and healthy and reproductive is out there. Once you understand that template in terms of dosing, natural hormones that come from plants, there's a wide variety of rhythms that can be put back. It's not just estrogen and progesterone and testosterone and DHEA, but there's cortisol and there's human growth hormone and there's thyroid and there's testosterone for women as well as men. I mean, there are all those rhythms that have been identified, and if we can figure out the dosing schedule, we're good to go. So that's what makes it different with other products out there. Yeah. Exactly. What توضیحی که سوزی عزیز میدادن اینجا به این دلیل بود که فقط وقتی که ما صحبت میکنیم راجع به مسائل هورمونی فقط مختص به استروژن یا پروژسترون یا همون هورمون‌های زنانه نیست. ما قدرت داخلی بدنی که داریم هورمون‌های زیادی که تحت تاثیر قرار میده سلامتی روحی و جسمی ما رو، و مثل کورتیزول، مثل غده تیروئید، ترشحاتی که داره، قدرت داخلی مثل دقیقا سیستم اعصاب یک سیستم دیگه مهم بدنه که میتونه کل بدن رو از سر تا پا تحت تاثیر قرار بده. و چیزی رو که متفاوت کرده این پروتکل، این محصولات با محصولات دیگه، همون ریتم میشه، همون چطور بر اساس نیازهای بدنهای فرد به فرد فرق میکنه، دوز اون تغییر داده بشه که خودمون و بدنمون بتونیم با ریتم نیچر وفق بدیم. And how did you come up with this? Well, I wanted to take hormones. I had maybe one hot flash. I was probably 42 at that point. And my libido was flagging. You know, I looked at my husband and I thought if I had a brother, it would be like that. But I just didn't feel like me. My periods were shorter. They were 3 days instead of 5. I wanted to take hormones, and of course the fear-mongering around estrogen is global. And my first thought was if estrogen, high estrogen, hurt women, all young women would be dead. All pregnant women would be deader. So it must not be the estrogen. It must be how you take it and when you take it. So I started to practice on me because I had an ovarian cyst, I had a fibroid tumor, I had a breast lump. I was starting to fall apart. And my youngest, I have 5 children, my youngest was 3. She's 19 now. How old are you? Me, I'll be 60 this year. از سوزی سوال کردم که چطور شد یه تاریخچه، یه اطلاعاتی در مورد چگونگی شروع این نظریه و این محصولات رو مطرح کنم. در حال حاضر ایشون حدود 60 سالشونه و دارای 5 فرزند هستن. صحبت میکنن میگن که وقتی که 42 سالشون بوده خب احساس میکردن مشکل هورمونی دارن. وقتی به همسرشون نگاه میکنن احساس کنن بله اگه برادر داشتن میتونست شبیه ایشون بشه. یعنی
دیگه اون احساس تمایل جنسی درشون به اونطوری که باید در گذشته بوده نیست. مشکلات اوورین سیست داشتن، سیست های تخمدان ها و فایبروید و تمام مشکلاتی که بسیاری از ما خانم ها ممکنه در اون درگیر باشیم که میتونه تاثیر بذاره توی تمایل جنسی، توی هات فلش، اون گل گرفتگی ها و گرمان هایی که به وجود میاد در خانم ها به خاطر همون عدم تعادل هورمون و پایین رفتنش. و همیشه دنبال این بودش که در خودشون یک کاری بکنن و همیشه صحبت از استروژن بود، هورمون بود و هم ترس از این که ممکنه ایجاد سرطان بکنه. بعد وقتی که بیشتر میگن تحقیق کردن دیدن که خب اگر استروژن نباشه چطوری خانم ها حامله میشن، چطوری باروری به وجود، پس استروژن نیست که باعث سرطان یا مشکلات دیگه میشه. چگونگی استفاده، مقدار داشتن استروژن در بدنه که میتونه تغییر بکنه و این باعث شد که شروع کنم بیشتر در مورد تحقیق کنم. اوکی.